سلام بچه‌ها، چطورید؟ من امیر دی‌ام‌ایکس هستم و خیلی خوش اومدید به چنلی که خودتون ساختینش. بچه‌ها من یه مشکل که برام پیش اومد و گفتم که بیام و ویدیوی 10 تا گان برتر سیزن 9 مولتی رو براتون بگیرم در کنار اتشمنتاشون. خب بچه‌ها دیگه من زیاد پرحرفی نمی‌کنم، نتونستم براتون گیم پلی بگیرم چون گوشیم واقعا لگ میزنه و نمیتونه، واقعا براتون نمیتونم گیم پلی بگیرم. واسه همین خب توی لودات ها گانا رو بهتون نشون میدم، اتشمنتاشون رو بهتون میدم، خودتون میتونید برید توی تریوم رو تست کنید و بدونید که این گانا چه گانای خفنی هستن. خب بچه بریم توی لوداتمون. بهترین اسنایپ این سیزن از 3 تا اسنایپ ساخته شده. اسنایپ اول که میشه گفت به عنوان بهترین اسنایپ این سیزن اسنایپ لوکاسه. اسنایپ لوکاس اسنایپیه که کلن فست اسکوپایی که به انمیا میزنیم خیلی دقیق بهشون میخوره و اینکه این گان اگر بیاید توی این قسمت و حالا با این چیز، ببخشید بچه واقعا ادیت واقعا بلد نیستم، با این بهتون نشون میدم. اگر روی این گزینه بزنید درست هم خط نکشید، حالا اشکال نداره، شما حالا برون نیارید، توی این گزینه بیاید اینجا شما چند مدل اسکوپ رو میبینید که باز کردن اسکوپ ها خب میدونید چجوریه. مثلا گفته که با این اسکوپ 100 تا انمی رو بزن تا بهت این اسکوپ رو بدن. با اسکوپ OWC 4.4X، حالا ببخشید نمیدونم چی بهش میگم، حالا همین اسمی که اینجا نوشته، با این اسکوپه باید بری 100 تا کیل بگیرید که مثلا این رو بهتون بده. من نمیدونم این مال کدوم اسکوپ بود، حالا شما تست کنید اینو بندازید. حالا اینو که انداختید دوباره میایید اینجا، من همین که الان دارم با این دست خره بهتون نشون میدم، ببینید میایید اینو میزنید، اینجا یه گزینه داره، اینجا همون نقطه وسط اسکوپتونه که میتونید کوچیکش کنید میتونید بزرگش کنید، ولی خب پیشنهاد من اینه که روی 150 بذاریدش، اینجوری گانتون یه خورده ایم اسیست میگیره. حالا این ایم اسیست هم میره روی هد انمی، یعنی من جاهایی شده که وایسادم و اسلایدو دستم گرفتم، اسلایدو که زدم ایمو که باز کردم ایمم قشنگ روی هد انمی باز شده. پس بذارم روی 150 60 من 160 منظورم، روی مثلا 160 140 بذارید حالا اوکیه. خب این از بهترین اسنایپ این سیزن، بهترین شاتگان سیزنم، در آینده بهش میرسیم. خب و کسایی که دوست دارن جاهایی رو پیک بدن که انمی بهشون خیلی نزدیکه، بهشون اسنایپ DLQ رو پیشنهاد میکنم که این مین اسنایپ خیلی زود باز میشه. خب بچه ها خلاصه که بهترین اسنایپ برای پیک هایی که انمی بهشون مثلا 2-3 متر باشون فاصله داره و میخوان نیم اسکوپ بزنن، یعنی ایمتون رو نصف باز میکنید و میزنیدش، در این حد اینجوری میشه که این مخصوص پیک های نزدیکه. حالا گل 3 تا اسنایپ داریم، لوکاس، دیل و توندرا. خیلی هستن که با اسنایپ توندرا فقط میتونن پلی بدن و خیلی هم هستن که فقط با دیل میتونن پلی بدن. این از اتشمنت دیل رو بردارید، به شدت موبیلیتی بالایی داره و خیلی خوبه. حالا میریم سراغ اسنایپ توندرا که یه دقیقه من اتشمنت اصلیش رو پیدا کنم. خب بچه‌ها این از اتشمنت اسنایپ توندرا بردارید، به شدت رژیستری خیلی خوبی داره و کسایی هم که میخوان مثلا با مازل روی توندرا پلی بدن، خب همین اتشمنت دیفالت خود بازی رو بذارن. این هم اتشمنت دیفالت خود بازیه که اینو بردارید تا یکم بتونید موبیلیتیشو بهتر کنید، چون موبیلیتی 41 برای اسنایپ توندرا یکم کمه. اینجا میگردیم اینو میندازید توی موبیلیتی. خب اینم اتشمنتش برای کسایی که میخوان با مازل پلی بدن. خب بچه دیگه بریم سراغ 10 گان برتر. خب بچه بریم سراغ رتبه دهم. رتبه دهم گان تک 9. گان تک 9
یه گان خاصیه که چندین اتشمنت خاصه. حالا خاص‌ترین اتشمنتش این اتشمنته که کاری کرده که این گان به صورت ستیر بزنه. و حالا بریم سراغ رتبه 9 شاتگان HS توی مولتی خیلی بافه. یعنی من یه یاروه رو از یه رنجی وان تپ کرده هم. فکر کنم مپ تونستی ها رو بشناسید، سرچ اند دیستروی بازها مپ تونستی ها رو به شدت دوست دارن. بیاید اعلام حضور کنید. خب حالا وقتی که ما توی تونستی ها، دارم مثال میذارم، توی تونستی ها میخواین پیک بالای ای رو بدین، همون خونه از بالای ای اسنایپر رو خطش رو میگیرن، یا یه والبنگی هم داره از زیر میره مثلا کپ میکنن میزنن والبنگ میخوره. خب من یه بار یکی اسپکتم بود، یه اسلاید زدم، یکی دقیقا ته خونه بود. به قرآن مجید یه جوری وان تپش کرد از اون رشت. توی مولتی ها اتشمنت بتلش فرق میکنه. توی چنل ویدیوشو گذاشتم، مولتی بازا میتونن به لودات بتل خودشون رو آماده بکنن و زد ببرن دیگه. هر کی گفت گانات چقدر خوبه، گاناتو از کجا پیدا کردی، تو بهشون بگو که آقا مثلا این فلان یوتیوبر مثلا درگان برتر رو میذاره، برو رو سابسکرایبش بکن، یه کمک کم بهش بکن. خب دیگه بیش در پرفی نمیکنم. به سراغ رتبه 8 گان مودوکس من اولش میخواستم به عنوان رتبه 3 بذارمش، ولی بیشتر که تستش کردم فهمیدم که این گان لگد به شدت زیادی داره و این گان هم دوباره مثل گان تکنای با یه اتشمنت خاصه. حالا اتشمنت خاص این گان رو ببینید، فایر ریت این گان 72. این اتشمنت کاری کرده که فایر ریت این گان 214 بشه. یعنی میشه گفت 104 تا فایر ریتش اضافه کرده. بچه ما گانی نداریم که فایر ریتش 214 باشه. یعنی شما هر چقدر سعی کنی نمیتونی یه گان بچینی که فایر ریتش از 200 بره بالاتر. حالا گان MG02 که زمانی باف بود فایر ریتش تا 268 هم میرفت. ناموسن دارم میگم من تو چند سیزن بعد رفتم دقیقا همون LMG چیدم و دیدم که اصلا فایر ریتش بیشتر از یه حدی مثلا بیشتر 127 فایر ریتش نمیره. خب دیگه بریم سراغ رتبه 7 و گان گراو که باف شده توی این سیزن. ببینید گان گراو باف شده، خیلی هم باف عجیبی نخورده. من سیزن قبل که تستش میکردم آنچنان فعلا بافی نخورده، فقط یه خورده این مسیسش رفته بالاتر و یه خورده حالا مثلا نرمی بودنش و یه خورده حالا بهتر کرده که پلیرها باش بهتر بشن. ولی خب باز هم این گان توی رتبه 7 بود با اتشمنتش. اینم از اتشمنتشه، لذت ببرید. خب بریم سراغ رتبه 6 که یه گانیه که خیلی هاتون فکر میکنید میتونه 117 باشه، میتونه تایپ 25 باشه، میتونه BK 57 باشه. یه گانیه که هیچ کس نه تو بتل نه توی مولتی اصلا استفاده نمیشه، ولی به شدت این گان بافه. حالا تا من اسم این گان رو بیارم مطمئنم که چند تا فوش نامنظم و منظم بهم میدید. رتبه 6 ما گان HVKCه. HVKC اون اوایلی که توی کال آف دیوتی موبایل اومده بود من فکر میکردم که خیلی گان بدیه، ولی خب یه یوتیوبر رو دیدم که این گان رو گفت که فلامیسا رو یه خورده باف شده و من رفتم همون سیزن همین گان رو تست کردم و دیدم که این یوتیوبر دروغ نمیگه و دمیج هد این گان به 52 میرسه. دقت کنید تو مولتی ها، یعنی تو بتل شما بری همین اتشمنت رو بچینی و روش لانگ رنج طلایی بذاری شاید دمیجش تا 100 هم ببره. یعنی در این حد دمیجش مثل اودن میشه تقریبا.
خب حالا بریم سراغ اتشمنت HVKC. این از اتشمنت HVKC، ولی به جای این خشابش که من الان گذاشتم شما این خشابه رو بندازید. حالا این خشابه چیکار کنه؟ دمیج گان افزایش میده. میبینید بولدی پارت دمیج مولتی پلیر. فکر کنم فقط دمیجش واسه مولتی پلیره و تو بتل نیست. ولی خب ببینید حالا یه خورده ورتیکالی کنید 10% میاره پایین. یه خورده فایرینگ دار نمیدونم چیه، انگلیسیم خداست بچه‌ها دقت کنید. و یه خورده هم فایر ریت گانو میاره بالا بچه‌ها، یعنی اصلا ادبیات هم خداست. فایر ریت گانو یه خورده میاره پایین، ولی خب ما اصلا فایر ریت برامون مهم نیست. همین که گان ما فایر ریت 66 و دمیج بدنش 30 خودش خیلی خوبه و هدش هم 2 شات دیگه. چی میخوای؟ خب دیگه به جای این خشابی که من الان گذاشتم، این یکی چیکار میکنه؟ یکی هم خود موبیلیتی رو میاره و یه خودم تو ریلود تایم میده. یا از اسمش مشخصه دیگه، فست ریلود. خب دیگه این خشابه رو بندازید. اگر هم نداشتیم خب میاد اینجا همین گزینه رو میذارید که اتشمنتاش باز بشه. رتبه 5 گان VMP. این گان من فکر میکردم که میتونه رتبه 1 حتی بگیره، ولی بعد از اینکه یه خورده بیشتر تستش کردم فهمیدم که نه، این گان به درد رتبه های تاپ تیری و رتبه 2-1 نمیخوره، چون یه خورده رنج پایینی داره و لگد زیادی. و این گان رو برای مپ های مثلا کوچیک‌ترتون پیشنهاد میکنم، مپ های 50 متری. واسه ببینم رنجش چقدره. این اتشمنتش برای رنج های 40 متر رو واقعا این گان میخوره. ولی خب دیگه رنج های 50 متر دیگه گانه دیگه، SMGه. اونم SMG VMP که به شدت خوبه و بافه. به شدت این SMG فایر ریت بالایی داره و به شدت بافه. VMP بچه‌ها بدون هیچ اغراق میگم به شدت بافه. حتما تستش کنید خودتون میفهمید. رتبه 4 گان BP50 یک گانیه که اصلا نگم براتون. فایر ریت این گان خیلی زیاده و خیلی بهتون کمک میکنه. رنج های 30 متر رو کامل براتون میخوره این گان. یه خورده هم ایم اسیستش باف شده و من روش لیزر ایم اسیست لسر رو انداختم که لسر نیست، لسره، که یه خورده دوباره ایم اسیستش بره بالاتر، مثل گان تک 9 که من روش لیزر ایم اسیست گذاشته بودم که کسایی که ایم خوبی ندارن هم بتونن با اون گان خوب بزنن. ولی میگم بچه ها گان تک 9 رو تو دوئلا فقط استفاده کنید، یعنی تو رنگ زیاد استفاده نکنید. خب دیگه حالا بریم سراغ رتبه 3 گان رمسون دیفالت متیکش به نظر من اصلا خوب نیست، چون من یه بار متیکشو برداشتم خیلی متیکش لگد داره و اصلا واقعا نمیشه باش خوب زد. حالا خیلی اصلا که میگن نداری گو میخوری و از این حرفا. خب آخه داداش من ایمم با رمسون متیک خوب نیست. حالا شاید یه نفر باشه که تا رمسون میاد دسته مثلا کل مپا بخوره، اونم متیک بچه. خب دیگه زیاد پررفت نمی‌کنم، به سراغ اتشمنت رمسون متیک. اینقدر دارم خواب گام متیک میبینم دیگه به قرآن مجید دارم کف صابون بالا میارم. خب دیگه اتشمنت رمسون بچه، این گان برای سرچندیس رو یا هارپوینت اصلا یه چیز فوق‌العاده است. اصلا نگم براتون خیلی گان خوبیه. و این خشابش هم که من انداختم یه خورده بهتون ریلود میده، درست ننوشته ولی خب یه خورده ریلودشو میاره بالاتر. اکورسی هر گوهی که هست همین 52 که مربوط به لگدگان میشه. رمسون آنچنان لگد خاصی نداره، رنج 60 متر هم
کامل براتون میزنه. بریم سراغ گان رتبه دوم. گانی نیست جز گان USS9. گان USS9 گانیه که مولتی پلیرها عاشقشن و من نمیدونم چرا، نمیدونم حالا این گان کی اومده، زیاد یادم نیست، نمیدونم چرا 2-3 سال پیش هیچ کس این گان رو به یه ورش هم نمیگیره. یعنی من 2 سال پیش که میرفتم ویدیوی 10 گان برتر میدیدم، همین 1 سال پیش هم میدیدم، واقعا هیچ کس این گان رو به یه ورش هم حتی نمیگرفت. خب دیگه اتچمنت USS9 رو بگیرید و عشق کنید آقا. این USS9 خب میبینید کلن خیلی بافه و یه برده دیگه. خلاصه هدش هم 2 شات و 3 شات هم هست. بالاتنش به پام بزنید فکر کنم 4 شات بشه. حالا نمیدونم. فایرت 60 داره که برای SMG واقعا شرم‌آور. فایرت 60 خورده سرمام خوردن دیگه، ببخشید. خب دیگه حالا میرسیم به گانی که خیلی ها منتظرش بودن و هی ویدیو رو عقب و جلو کردن که فقط گان رتبه اول رو بگیرن و برن عشق کنن. این گان یه اسود رایفلیه که اصلا نگم براتون. همین الان یه چند دقیقه نه، یه چند ثانیه به خود تو وقت بدید. حالا دقیقه ویدیو رو بذارید و بگید که شما فکر میکردید چه گانی میتونه رتبه 1 رو گرفته باشه. یه خورده بهتون وقت میدم. انتخاب کردی؟ اگرم نکردی که اینم از رتبه اول، گان FFAR. گان FFAR یک اسولت رایفلیه که انگار هم SMG هم اسولت رایفله. اصلا یه گانیه، میدونید SMG ها فایرت بالایی داره، یعنی این گان فایرت VMP رو داره. خب این گان فایرت VMP رو راحت داره. خب VMP فایرتش 90 بود، دیدیم با هم. این گان فایرتش 90. به شدت بچه ها گان بافیه. یعنی من خودم که این گان رو تست میکردم گفتم این گان داره، به خدا این گان داره خراب میشه، لیاقت این گان بیشتر از ایناست. و گفتم که توی این سیزن رتبه 1 رو بهش بدم، چون واقعا رتبه 1 حق این گانه و توی مپ هارپوینت اصلا کلا میخوره. نمیاد این گان لگدش رو راحت میشه کنترل کرد. خیلی راحت میشه لگد این گان رو کنترل کرد. خیلی هم لگد آنچنانی نداره، خیلی راحت میشه لگدش رو کنترل کرد. یعنی من خب سیزن پیش که FFA رو تست کردم، من با وایرنت هست که اسنایپرها از وسطش میرن مثلا خط میگیرن و اینا. حالا خط نمیگیرن، حالا جای مپ اصلی فایرنجه که اسنایپرها میرن و همدیگه رو میزنن. اینجا اونجا ببخشید با گان FFAR من یه اسنایپری رو زدم، اصلا پشمام ریخت. یعنی منی که ایمم اینقدر ریده تونستم یه جوری اون انمی رو از پا در بیارم که اصلا نگم براتون. اینقدر که این گان خفنه، حتما تستش کنید و توی کامنت هم بگید که کدوم گان به نظرتون میتونست رتبه 1 رو بگیره و حقش خورده شد. بچه ها سیزن 10 یه گانای تو ذهنم میخوام برم تستشون کنم که یعنی تا حالا یک بارم تو 10 گان برتر نیومد. این گانا رو من یه بار تو مولتی دست یکی دیدم اصلا اوف چقدر داره خوب با این گان منو میزنه. حتما سیزن بعدی رتبه 1 رو یه نفر دیگه شاید بگیره، یه گان دیگه میتونه رتبه 1 رو بگیره و جای FFA رو بگیره. خب بچه ها امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. برید این گانا رو بردارید، تک تکشون توی لودات دیفالتتون بذارید، همیشه با همین لودات پلی بدید. همیشه با همین لودات پلی بدید. اگر خواستید خب میتونید به جای رتبه 10مون که خیلی گان خوبی نیست،
اسنایپ لوکاس رو بچینید که خیلیاتون اسنایپ میزنید دیگه توی مولتی. الان من مثلا اسنایپ و لوکاس رو فقط توی تیم دسمچ گذاشتم و توی چی بود اسمش سرچ اند دیستروی، ولی توی هارپوینت نذاشتمش. هارپوینت توی یگانه دیگه چیدم. خب بچه دیگه این گانا رو که بهتون دادم خودتون میدونید دیگه باید چیکار کنید. خب دیگه تا ویدیوی 10 گان برتره سیزن بعدی به امید دیدار.